سلام، سلام زیبا، حال شما؟ اول از همه بگو حال روزت خوبه؟ رو به من راهی؟ خوبم، خدا رو شکر، همه چی خوب. خیلی خوشحالم، هیجان داشتم برای اینجا، گفتم به شما. معمولا کسی از من نمیپرسه، شما اولین نفر هستین که از من پرسیدین. حالا سلمان چون خیلی جالبه، چون ما توی دورهای مربیگریمون با بچه های خودمون ما یه کامیونیتی داریم که مثلا بعد از اینکه کلاسامون همه چیز تموم میشه با بچه ها میشینیم و گپ میزنیم و با هم دیگه آشنا میشیم و خیلی خیلی فضای جالبیه. اسمش هم هست ستسانگ، توی یوگا در واقع اصلا یک کامیونیتی هایی که میشینن بعد تمریناشون با هم صحبت میکنن و بهش میگن ستسانگ. و اونجا معمولا بچه ها میان از خودشون میگن، تجربه هاشون، از هر چیزی صحبت میکنن و من همیشه تشویقشون میکنم، میگم که خوبه که آدمی دایره امن داشته باشه و بدونه که میتونه خود واقعیش باشه، صحبت بکنه از دردهاش، از موفقیتهاش، از همه چیز. بعد به خودم که میرسه بچه های زمانی از من سوال میپرسن، میگم ای چه کار سختیه، انگار هیچ کی تا حالا از من سوال نپرسیده. عادت ندارم سوالای تخصص، سوالای مثلا یوگا و اینا رو راحت‌تر جواب میدم، ولی به خودم که میرسه اینجوری هم که ای خیلی کار سختیه ها. آره، ولی مرسی، ممنون که خلاصه من دعوت کردین و ممنون من از تو که با این همه کار و مشغله قربون پذیرفتی، شما. زمان آزاد کردی، خیلی ازت متشکرم. به متشکرم، مخاطبین من بگو که سمیر کیه. خیلی ممنونم از دعوت شما و سلام میکنم به همه مخاطبای شما و مرسی که منو میبینید و گوش میدین به هر شکلی که هستش. از همین اولش اعتراف کنم که من دفعه اولم که قرار توی مخاطب در واقع کامیونیتی فارسی توی با مخاطب فارسی از خودم بگم، من یه ذره برام جدیده. بخاطر لطفا به قول خارجی bear with me. من سمینم و توی فضای مجازی منو به سمین یوگاست سالها میشناسن، خیلی قدمت طولانی توی فضای مجازی و فعالیت های اینجوری دارم و طبیعتا یک زندگی شخصی دارم که شاید خیلی ها باهاش آشنا نباشن، به خاطر اینکه همیشه سعی کردم کارم و حرفه‌ای نگه دارم. توی فضای مجازی بیشتر فوکسم روی کار حرفه ای و اون چیزی که در واقع تخصصمه تمرکز باشه و به خاطر همین یه بعدایی دارم که نه برای اینکه دوست نداشته باشم شرش بکنم، ولی حالا به هر دلیلی شاید مخاطب من اصلا نشناستش، و یه بعد دیگه ای دارم که بعد تخصصیمه و به عنوان مربی یوگا، مربی مدیتیشن، من رو میشناسن توی فضای مجازی، از 19 سالگی دارم یوگا میکنم و حقیقتا خودم هم حتی توی زندگی شخصی خودم رو به عنوان سمین یوگا میشناسم. آدم متعصبی نیستم که بخوام بگم تعصب دارم روی یوگا، ولی برای من حداقل شخصا فقط یک آیدی اینستاگرام یا فضای مجازی نیستش، واقعا یوگا یک بخشی از زندگی منه و جدا ناپذیره. یه وقتی به تمام روزمرگی هام یا تمام سالهایی که زندگی کردم نگاه میکنم، تا الانی که از خودم گرفتم، میبینم یوگا همیشه بوده، یه بخشی از زندگیم بوده. پس بی دلیل نیستش که منو به عنوان سمین یوگا میسازن. تو زندگی شخصی هم همینه، سمین یوگا هم. ولی خب آره دیگه، از 19 سالگی یوگا میکنم و به شکلهای مختلف تدریس کردم و در حال حاضر تخصص اصلیم تدریس برای تربیت مربیه، یعنی در واقع بچه‌هایی که میخوان مربی یوگا بشن میان پیش من و ما کمکشون میکنیم که مسیری که خودم به سختی رفتم و یه خورده آسونتر باشون شیر بکنم که بتونن تو مسیر یوگا مربی بشن. راحتی که برامون تعریف کنی که از کی از ایران خارج شدی و حتما تاریخ برای این کار یوگا خارج از ایران چی بوده؟ من همونجور که گفتم 18 19 سالم و تازه 19 سالم شده بود و با یوگا آشنا شدم و شاید برای خیلی جالب باشه که من اصلا چیز زیادی از یوگا نمیدونستم، این واقعا یوگا رو نمیشناختم، اسمش رو شنیده بودم ولی مثلا نمیدونستم حالا یوگا قراره چیکار کنه و اینا. به اصرار مامانم رفتم سمت یوگا و مثل شاید خیلی ایران بود. بله، من اون موقع ایران بودم، من تا 24 سالگی ایران بودم، دانشگاه من ایران رفتم، من آیتی خوندم بعد از اینکه درسم تموم شد. آره، به خاطر نیخور با تکنولوژی
میون خوبی دارن. مداری ازش استفاده هم میکنی جز اینکه میونه آره بکنم. حالا میگم من پروژه دانشگاهی یه خورده پراکنده فکر کنم صحبت میکنم، من پروژه دانشگاهی من حتی به یوگا رفت داشت، یعنی واقعا وقتی به گذشته نگاه میکنم میبینم بوده، یوگا همیشه بوده. آره من به سراغ مامانم رفتم سمت یوگا و شاید مثل خیلی ها اولش که رفتم سراغ یوگا هیچی از یوگا نمیدونستم، اسمش رو شنیده بودم و اینا، و نزدیکترین جایی که به من نزدیک بود رفتم ثبت نام کردم و الان میتونم که توی ایران و کلا توی همه جای دنیا یوگا بیشتر طرفدار داره دیگه، توی هر محله یه دونه استودیو یوگا یا یه هوم جیم وجود داره. آره ولی اون زمان نمیگم نبودش، ولی خیلی کم، واقعا شاید کمتر از تعداد انگشتای دست بود، واقعا به جرات میتونم بگم. من فکر میکنم اون موقع 2 تا یا 3 تا مرکز بود توی تهران، ولی حالا باز بر حسب اینکه مطمئن باشم میگم، حالا جده تا 10 تا هم بود. آره تعدادش خیلی کم بوده، یعنی خیلی کم بود، اصلا اطلاعات کم بود، تعدادش کم بود، فضای یوگا خیلی فضای متفاوتی بود، واقعا متفاوت و خوش سنتی تر و خورده شکل و شمایلش متفاوت بود با چیزی که امروز میبینیم. فاصلش هم زیاد نیست، 10-12 ساله، ولی خب فضای مجازی خیلی دنیا رو تغییر داد. خیلی و خب باز دوباره به خاطر نبوده در واقع این فضاهای مجازی و پلتفرمایی که هستش، اطلاعات مثل الان نبودش. الان بچه ها به مربی های غیر فارسی زبان دسترسی دارن، اطلاعات و خلاصه میشه دید خوند، حالا به هر دلیلی این اطلاعات نبوده. من اصلا حتی نمیدونستم سبکای مختلف یوگا وجود داره، یعنی اصلا هیچ آشنایی نداشتم. میگم انتخابم بر اساس این بود که خب من دانشگاه که برمیگردم، موقع دانشجو بودم، ترم اولم بودم، کجا بهم نزدیکتره، کدومو کمتر توی ترافیک میمونم. انتخاب مسیر یوگایی بر این اینا اساس خیلی بود. برای آدم ها جالبه، برای اینکه آره تو رو میبینی، ببخشید قطعت کنم، نه برای خواهش میکنم. تو رو میبینی مثلا من که تو رو میبینم میگم واو ببین چه نرم، وای خدایا، ما اون ته رو میبینیم دیگه، سر رو میبینیم. ولی وقتی شما داری تعریف میکنی که وقتی اصلا تازه شست خواستی شروع کنی اصلا نمیدونستم، من هیچی ازش نمیدونستی، هیچی نمیدونستم، هیچی، کسی هم نبود که دستتو بگیره تاتی تاتی ببرت جلو بگه بیا این کارا رو بکن. هیچکی. میگم خیلی اصلا کم بود، واقعا نبود، یعنی اگر کسی هم میپرس بدن سازی و اینا نبوده، هیچی اصلا هیچی. من قبل اونم باز دوباره برعکس این که خیلی ها شاید فکر میکنم من آدم مثلا خیلی منعطفی بودم یا الزاما برای یوگا با منعطف باشی، اتفاقا برعکس، من تو همه چی اوریج بودم، معمولی بودم، بدنم نه خیلی قوی بود، نه خیلی منعطف بود، نه خیلی مثلا جسته دروش رو قدرتمندی داشتم، نه خیلی ریز و مثلا ظریف بودم که بخوام بگم مثلا حالت منعطف و انعطاف و اینا، نه از بچگی ورزشکار بودم، چون ما تو خانوادهمون خیلی مثل خیلی از خانواده‌های ایرانی خیلی درس تو بخون کنارش کارهای دیگه هم بکن بود و خیلی درس خون بودم، به خاطر همون هیچ وقت مثلا ورزش جز فعالیت‌های حرفه‌ای که کسی مثلا به من بگه آره میتونی ورزشکارم بشی نبود. من با خیلی شاگردام که آره صحبت میکنم میگم مثلا 5 سالگی ژیمناستیک، نمیدونم از 6 سالگی کاراته، میگم باری کردم، ما فقط درس بودیم. آره یعنی این بکگراند رو میدم که بتونیم، واقعا نبود، واقعا هیچی نبود. شاید یه تایم خیلی کوتاهی توی دوران دبیرستانم قایقرانی رفتم، همین، نه باشگاه رفتم، آره واقعا هیچ بکگراند ورزشی حرفه‌ای توش نبود. آره خلاصه رفتم و میگم انتخابم بر این اساس بود کدوم مترو نزدیک داره، کدوم به خونه نزدیک داره، تو کدوم کمتر ترافیک میمونم، مثلا سبک و نمیدونم اینا اصلا مطرح نبود. تا اینکه رفتم و متوجه شدم بعدن سبکی که اونجا شروع کردم سبک آینگار بوده که حالا احتمالا شاید خیلی آشنا باشد، و من خیلی سبک رو دوست داشتم. چندین ترم اونجا کار کردم و خیلی تو همون مرکز ورکشاپ های مختلف گذروندم، با مربی های مختلف کار کردم و خیلی اون تایم خیلی پیشرفت کردم، یعنی حالا با بر اساس لول بندی اون مرکز سریع مثلا کلاسام نمیگم حالا پیشرفته، چون خیلی اعتقاد ندارم به این دسته بندی ها، ولی خیلی پیشرفت کردم دیگه به نسبت اون چیزی که شروع کردم. آره تو تایم کوتاه خیلی، چون واقعا براش وقت میذاشتم، خوشم اومده بود. اولش نه، اولش اصلا خوشم نیومده بود، چون که اولین ترمی که میرفتم فضای کلاس فضایی نبود که با روحیات من سازگار باشه،
ولی پسر رفت. شوخی و اینا. آره رفتم، دیگه پول داده بودم. حالا وایستا، من اینجا تو رو قطع کنم. به من بگو سمین، کی احساس کردی عاشق یوگا شدی؟ چون تو اگه عاشق نباشی نمیتونی توش موفق باشی. دقیقا من ترم اول اصلا دوست نداشتم، اینو فکر کنم تو پیج خودم هم شاید تو کپشنام یا قبلا گفته باشم. دلیلش هم گفتم فضا فضای من نبود، فضای شوافی بود. چون من زمانی که رفتم یوگا، شاید نمیدونم اینو گفتم تو حرفام، حال روحی خوبی نداشتم. دلیل این که رفتم سراغ یوگا و مامانم به من گفت برو یوگا این بود. جالب نیست، مامان منم یوگی نیستش، ولی خیلی تو فضاهای مدیتیشن و مثلا این مدلی ها همیشه بوده. به خاطر این رفتم چون حالم خوب نبودش. یه شیفت بزرگی از دوران خب مثلا مدرسه، یهو میری دانشگاه، وارد فضای بزرگسالی میشی، حالا یه سری اتفاقات شخصی که تو اون زمان داشت بر من میافتاد که باعث شده بود که یه مقداری، نمیگم مثلا افسردگی، ولی خب حالم خوب نبودش و این دلیلش شد که برم یوگا. و برعکس اون چیزی که انتظار داشتم، ترم اول حالم خوب نشد، چون بیشتر اون فضا برای من نمیگم فضای مناسب نه، برای من فضای مطمئنی بودش، چون خیلی شوافی بودش اون کلاس به طور خاص. این فضا رو من ندیدم به عنوان دختری مثلا حالا 18-19 ساله. و ترم بعد کلاسم رو عوض کردم، یه خورده کلاسم تایمش جوری بود که تعدادمون بچه ها همسن و سالتر بودن و فضا و مربی و همه این چیزها فرق میکرد و آروم آروم خوشم اومد. و اونجایی که دقیقا عاشق یوگا شدم و به خاطر همین همیشه به بچه ها میگم مربی خیلی تاثیر داره، نه اینکه بخوام بگم مربی خوب بد سیاه و سفیدش نکنید، اون ارتباط کسی که ارتباط، دقیقا اون کسی که شما باهاش ارتباط میگیرید خیلی مهمه. من اونجا با مربیم ارتباط گرفتم، شاید خودش خیلی آدمی نبودش که با ما صمیمی باشه، یعنی اونجوری که من الان با بچه هم صمیمی باشم نبود، ولی اون زمان اون خانم همسن الان من بود و من به عنوان یه دختری که مثلا یه کسی رو میدیدم 10-12 سال ازم بزرگتره، مربی میاد هیکلش خوبه آرومه، حرکت رو با آرامش انجام میده، برای من خیلی قشنگ بود دیدنش. و واسه خودم نگاش میگم، میگفتم یادم، میگفتم من اگه رو سرم وایستم دیگه اصلا تای قضیه از خواهرم، میگفتم رو سرم وایستم، مثلا رو سرش بار میستایسته، خب مثلا حرکت های ادوانس رو انجام میده. خیلی بر من جالب بود دیگه، مثلا ایشونو که میدیدم برم جالب بود. و متاسفانه هم ایشون خیلی ترم زیادی با ما کار نکرد، فکر میکنم یک ترم یا نهایتا 2 ترم بود که بعد باردار شد و رفت. یعنی به خاطر همین اینقدر کوتاه بود که اصلا هیچ اسمشون هم حتی درست یادم نمیاد، ولی تاثیر زیادی روی من گذاشت که برم جذاب شد، چون خیلی مهربون بود، خیلی ولکام بود، کلاس که میرفتم خیلی آره همین خیلی حس طرف خوب آرامش میگه، خیلی زیاد حس خوبی میگرفتم از بودن تو کلاس. آره. به من بگو که کی از ایران آمدی بیرون؟ از ایران همون سالایی که یوگا میکردم، چون دانشجو بودم منتظر بودم درسم تموم بشه، واسه خودم ایده داشتم دیگه، مثلا حالا همین مثلا میخوام ادامه تحصیل بدم برم خارج یا نه میخوام بمونم فلان اینا. اون تایمایی که ایران بودم برای یوگا میرفتم خارج از ایران، مثلا اگه یه ورکشاپی میشد یه برنامه میشد خودم میرسودم. حتی زمانی که ایران بودم هنوز از خارج نشده بودم، یه مدرک مربیگریم هم گذروندم، ولی نه برای اینکه مربی یوگا بشم، برای اینکه دوست داشتم مثلا یاد بگم. این تایم کوتاهی رفتم هند و برگشتم. اما سال آخر دانشگاه بود که فکر میکنم سال 94 بود اگر اشتباه نکنم، اگر مطمئن نیست، نه 2014 بود، نه دیگه 94 که نمیشه، 2004 آره دیگه 92-93 بود فکر کنم، حافظم هم 21 آره آره دیگه الان ولی میدونم که 2014 بودش. خیلی الان دقتشو بل کن. آره خلاصه نه آخه بعدا میترسم مثلا یه چیزی بگم بعد یه جایی دیگه بابا بچه همه چی مثبت و منفی 10 ساله. آره خلاصه یه سال آخر دانشگاه بوده، سال آخر دانشگاه بود که اصلا اونجا مسیر حرفه‌ای یوگا من شروع شد، چون تو قبل از اون خب من تصمیم داشتم برای خود دل خودم یوگا میکردم، قرار بود که درسم تموم بشه حالا ادامه تحصیل یا سر کار یا هر چیزی. بعد میگم تو خیلی بچه درس خونی هم بودم، مثلا این موضوع خب به موضوع مهمی بود که رفته بودم دانشگاه، کل زندگی می بود که برم دانشگاه، اصلا فکرش نمیگم مربی یوگا بشم. سال آخر فضای مجازی اینستاگرام به طور خاص تازه اومده بود، یه اپلیکیشن بود که بگم 2012-2013 بود که اومده بود و منم بودم توش. اون موقع خیلی کاربر کمی داشت، مخصوصا کاربر فارسی، من از اون موقع هستم پیر اینستاگرام.
و اونجا من باز پیشم پابلیک بود و برای سه چیزای شخصی میذاشتم، حالا جدای چیزای شخصی که مال هر کسی میذاره، مثلا یو از تمرین های یوگا میذاشتم، یا مثلا چه میدونم کتابایی که میخوندم و اینا. مخاطب خیلی جالب میگم، چون مخاطب فارسی هم کم بود، مخاطب پیدا کرده بودم مثلا حدود 10-12 هزار نفر اون موقع من فالوورز داشتم. آره این اکانت و یه اکانت دیگه. این باعث شده بود که من این پیام ها رو میگرفتم که این کاری که تو میکنی چیه، به ما آموزش نمیدی، یا مثلا کلاس هم داری، یه چیزای شبیه به این، هم از دوستان هم از آدمایی که غریبه بودن. خواهرم و یکی از دوستان خیلی اصرار کردن که براشون کلاس بذارم، برای مثلا آدمای اطراف خودم، و اینجوری بودم که آقا من بلد نیستم. میگفتن تو که دورش رو گذروندی، این همه سال هم هست که یوگا میکنی، هر چی بلدی به ما یاد بده. اینجوری شد که استارتش خورد و من تون تون میگم، حالا نمیدونم چقدر جزئیات رو بگم، من رفتم و یه جایی که نزدیک خونهمون بود، این حد یعنی یه پل عابر پیاده رو فقط میرفتم اون بر اتوبان، رفتم یه جایی صحبت کردم که مدرکم رو نشون دادم و گفتم که من میخوام کلاس یوگا داشته باشم، و کلاس یوگا تا اون موقع اصلا نداشتن، این کل بیشتر فوکسشون روی کلاس آقایون بوده که تایم کوتاهی واسه خانم ما بود، قبول کردن. باز دوباره اینم میگم به کسایی که میخوان وارد مسیر یوگا بشن، ناامید نشین. من از جایی شروع کردم که اصلا هیچ وقت کلاس یوگا قبل از من اونجا نبوده. قبول برید دارم. بگید، پیشنهاد بدین اون چیزی که تو ذهنتون هست، اون ایده هایی که دارید و مطرح کنید با آدما. خلاصه اونجا قبول کردن، من رفتم کلاسم از خواهرم و دوست صمیمیم شد 3 نفر، 4 نفر، 10 نفر پر شد، یه کلاس، دو کلاس. این فاصله یه آره حدود 9 ماه یا 10 ماه اگر اشتباه نکنم قبل از اینکه از ایران خارج بشم و قبل از اینکه درسم تموم بشه، شروع کردم به تدریس. بعد کلاسام بیشتر شد، باز دوباره عکسای مثلا شاگردامو میذاشتم، و باز دوباره این مخاطب مثلا یه هوم استودیویی بود توی منطقه دیگه به من پیام دادن، گفتن مثلا میتونی بیا اینجا هم کار بکنی، و خود چون مدرکش هم داشتم از هند گرفته بودم اون موقع، این تعداد کلاسام زیادتر شد دقیقا سال آخر دانشگاه. و بعد یه ذره واسه هم جدیتر شد، اون حسی که میگرفتم برام خیلی جذاب بود، احساس میکردم که برای اولین بار یه چیزی رو با یه سری آدم های شیر میکنم که هم حال اونا خوب میشه هم حال خودم. جالب. هم این اولین دستاوردش بوده برات. این اول آره من قبل از این که از ایران خارج بشم تو ایران کار میکردم حدودن 1 سال، و بعد هی تعداد کلاسام بیشتر شد و اینا. باز پروژه دانشگاه من اون زمان همزمان بود که کاری بود که الان دارم میکنم، یعنی وبسایت و اپلیکیشنی که من الان دارم ایدهش مال اون زمانه، پروژه دانشگاه بوده. ولی خب میگم همونجور که شما گفتین، خیلی ها فقط دستاورده رو میبینم، ولی یک زمان خیلی طولانی برای هر دستاوردی وجود داره که آدم‌ها، حداقل تو زندگی من اینجوری بوده که براش وقت و انرژی گذاشته شده. پروژه دانشگاه هم حالا یه موضوع دیگه جدا، اونم گذشت و درس من تموم شد و به فکر این شدم که از ایران خارج بشم، و دنبال این بودم که از طریق یوگا، دوست داشتم برم دنبال یوگا. اون زمان خب یه سری همکلاسیام داشتم مثلا آلمان واسه ادامه تحصیل یا کانادا، این بود دیگه، میدونی آدم وقتی از دانشگاه فارغ التحصیل میشه با همکلاسیاش در ارتباطه، دلم نبود دلم نه اینکه بخوام برم اونوری نبود، و خب باز مطمئنا استادای دانشگاه، آدمایی که بزرگتر هستن اطراف دستن به تو میگن نه میخوای بری هند چیکار کنی، میدونی دیگه مسئله ما ایرانی ها دیگه، پاسپورت نمیدن، خب که چی مثلا 2-10 سالم برو اونجا زندگی کنم، مثلا با مثلا پاسپورت نیست، مثلا مهاجرت نیست، من میخوام برای دل خودم برم و برم دنبال آرزوهام. دیگه اینجوری شد که ما با یک سختی خیلی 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 زیادی از ایران خارج شدیم، و خارج شدیم یعنی خودم میگم خارج شدم. خیلی روزهای سختی بود، 6 ماه آخری که من تو ایران بودم اون زمان فکر میکردم جز بدترین سالهای زندگیمه، واقعا بهم سخت گذشت. باز دوباره تلفیقی از تمام چالش هایی که همه ما ایرانی ها داریم، مسائل ویزا و مالی و اقتصادی و همه این چیزا، و در کنار اون یه سری مسائل شخصی هم بود که بهش اضافه می شد که متاسفانه این مسیر رو بر من خیلی سخت کرده بود، و واقعا الان که بهش برمیگردم نگاه میکنم میبینم خیلی آدم سرسختی بودم اون زمان، که با حالا با 24 سالم بود، 23 سالم بود داره، که دست از اون ایده هایی که داشتم نکشیدم و ناامید نشدم. دلیل من برای حتی هند رفتنم به سختی ویزا گرفتم، چون من نمیخواستم برم توریستی و بمونم، یعنی برگردم، میخواستم برم که بمونم، و این کارم کردم. و اون خودش داستانی داره که
سال 2018 زمانی که من اومدم آمریکا، داستان من همینی که الان به شما میگم به انگلیسی توی مجله یوگا ژورنال سنگاپور چاپ شد که اونجا یه ذره آره جزئیاتش رو توضیح دادم که چه شکلی رفتم، چقدر ویزا گرفتن واسم سخت بود و اینا. خلاصه ما رفتیم ویزای دو کاری گرفتی؟ نه ویزای کاری نگرفتم، حالا نمیدونم اگر حوصله خارج نیستش تعریف کنم چه شکلی بوده، آره الان ببین، نمیدونم شرح. ببین الان ما میدونیم اولا که همه چیزی که تو داری تعریف کنی صرفا خاطر است، دلیل نمیشه کسی این راهو بگیره و بره. من قطعا اینه که آدما بدونن اگه الان سمینو دارن میبینن تو امریکا، سمین یه دفعه از ایران از تهران تاپی نرفته امریکا بشه مربی یوگای نه نه بقیه آدم ها بیا مرم تربیت کننده. داره 100 دفعه قطعا داک شده. قطعا قطعا میگم 6 ماه آخری که من ایران بودم خیلی روزهای سختی به من گذشت واقعا، یعنی همیشه به دور و بریام یه کسی که خیلی نزدیک هستم میگم هر چقدر پرواز میکردم سرم میخورد به سقف، یعنی واقعا راهی نبود که نرم. البته میگم آدم باید چیزش میگم امتیازاتش هم بشموره، من نمیخوام حالا مثلا بشینم جلو دوربین بگم و همه چی بر من بد بود، نه این یکی از امتیازهای بزرگ من این بود که من خانواده خیلی خوبی داشتم خدا رو شکر، همیشه ساپورتم میکردن از هر نظر، ولی فضای اجتماعی و جامعه که دیگه همه ما ایرانی ها میدونیم چه شکلیه برای من هم اون زمان خیلی سخت بود و خیلی، یعنی یه جوری شد که من دیگه واقعا گزینه دیگه ای نداشتم جز اینکه برم و پای سرمو نگاه نکنم. البته اون موقع قصدم این نبود. بگذاریم، ویزای من اینطوری بود که من درسم خورداد تموم شد و تو این هیروداد بودم که برم و فلان و از این داستانا، به هر دری میزدم در بسته بود متاسفانه. حالا نمیخوام قسمت غمگینش رو بگم ولی یکی از مسائلش این بود که خب خیلی اطلاعات نمیدادن به تو، باز دوباره چیزی که من همون موقع با خودم عهد بستم که اگر روزی رفتم راه و پیدا کردم به بقیه یاد بدم، یا بلد نبودن یا نمیخواستن شیر بکنن، میترسیدن دست یاد کسی راهنمایی نمیکرد متاسفانه، کسایی که حالا مثلا من میشناختم به عنوان مربی یا کسایی که رفته بودن این مسیر رو، این یه خورده چالشاش رو زیاد میکرد. مسائل حالا اقتصادی و پاسپورت و ویزا و اینا هم که به کنار، و من یادمه که من چون آینگار بودم و میخواستم شیفت کنم برم مدرسه آشتانگا توی میسور، و چون قبلا میسور رفته بودم یه ذره برام راحت تر بود، میدونستم حداقل رفتم دیدم، و بچه هایی که باز دوباره یوگا کار کردن میدونن که مدرسه آشتانگا پاتابی جویس، البته الان یه خورده تغییرات توش ایجاد شده ولی من همونی رفتم که سنتی بود، خیلی خلص اعتبار داره، خیلی معتبره و یه جورایی مثل هاروارد یوگاس، سخت رفتن به توش سخته. من سال قبلش اقدام کرده بودم و نتونسته بودم به اصطلاح پذیرشش رو بگیرم، آره چون اون زمان این مدلی بود که شما سر یه تایم مشخصی مثل انتخاب رشته دانشگاه، انتخاب های کلاس های دانشگاه، سر یه تایم مشخصی سایت باز میشد، سایتشون از همه جای دنیا فکر کنید آدم شروع میکردن اپلای کردن واسه اپلیکیشنشون، و حالا یه وقتای سایت بسته میشد و اینا، شرط ایران هم که هستش و اینترنت و همین چیزا که همیشه بوده. آره زبانم بود، چون من زبانم هم خوب نبود، یعنی فکر میکردم خوبه دیگه، حالا مثل همه کلاس زبان میرفتیم، ولی اینا باعث میشدش که من یه سال نتونستم، یعنی سال اول اصلا میسش کرده بودم، و باز میگم همه اینا رو خودم یاد گرفته بودم، کسی نبود که اطلاعات بده، یه ذره خب مسیر سختی کرد، ولی با تجربه که سال قبل برش بردم سال بعدش این پذیرش رو گرفتم، اما پذیرش یعنی در واقع اون اکسپت شدن اون نامه برای سفارت کافی نبود. باز میگم الان نمیدونم چه شکلیه ولی اون موقع اینجوری بود که برای ویزای هند، ویزای توریستی شما یه 1 ماهه بود با پاسپورت ایرانی، الان نمیدونم چه شکلیه، و خب برای من 1 ماه کم نبود، من حداقل 3 ماه فقط میخواستم برم مدرسه آشتانگا، یعنی کل دوره هاشون سالی یک، اون موقع اینجوری بود که سالی 1 بار 3 ماه بود در سال، از همه جای دنیا آدم رو میمدن و من میخواستم اون 3 ماه رو برم، خلاص بعد سرتون نمیشد در نیارم کرد، اونجام نمیشد، جان. اونجام نمیشد اکستند کرد ویزا رو، باید نه هم نه آره متاسفانه هندی مدلیه که نمیشه، میگم الان موضوع مال 10 سال حداقل پیش شاید فرق کرده باشه. بعد
آره خلاص اینجوری بود که شما فرمش رو پر میکردی، یه جایی بود توی میرداماد میرفتی که خود سفارت هم نبودش، میرفتی فرمتو میدادی و ازت میگرفتن و بماند که چه داستانهای خودش اونجا داشته شو، فرمو نمیگرفتن و یک ماهی ما هر هفته میرفتیم میرفتیم و میمدیم و بعد این وسط مثلا یه هر کسی خوب میدونی یه سه ایده میده، یکی میگه بچه من نمیخواستم توریستی برم، به خاطر همین یه خورده بر من پرسش سخت‌تر بودش. کسایی که مثلا تایم طولانی میرفتن دانشجویی بودن، به من میگفتن پذیرش رو دانشگاه بگیر، میگفتم من که دانشجویی نمیخوام برم، خب من برای یوگا، میگفتن نه این کافی نیستش، این مورد برای سفارت کافی نیستش. لانگ استوری شورت، خلاصه و مفید بگم، انقدر ما رفتیم و اومدیم و این وسط پول ما رفتش و وقتمون و انرژیمون و بعد و بعید و فلانی میتونه کارتو درست بکنه، نمیدونم فلان آدم رو من میشناسم انقدر پول بده، نمیدونم ویزای کاری برات میگیره، همه این مسیرها رو ما رفتیم و در اوج ناامیدی یک هفته مونده بود به اینکه شروع بشه، یک هفته 10 روز شروع مونده بود به اینکه شروع بشه در واقع این کورسی که من براش قرار بود برم. یه روزی از سفارت به من زنگ زدن و این اتفاق خیلی اتفاق نادریه، میگم چون اصلا پروسش توی یه جای دیگه انجام میشه که سفارت توی سفارت نداره و من رفتم سفارت، به من گفتن فلان روز بیا و اینا، من رفتم و خیلی هیجان داشتم و یادم نمیاد حالا خود سفیر بود بعید میدونم یا نمایندهش بود، حرکتی یه آقای هندی بود یه خانم مترجمی هم اونجا بود و فرم من نگاه کرد، یه سری سوال پرسید، میگم اینا همش توی اون مقاله یوگا جورنال هست با جزئیات. روز دیوالی هم بود، دیوالی یه جشن خیلی مهم توی آیین هندوها هستش و به خاطر همین جشن برای من بسیار از همون سال تا الان خیلی جشن با ارزشیه، میگم احساساتی میشم. گفتش که چرا میخوای اینقدر طولانی بری هند؟ گفتم من شروع کردم، من عاشق هندم، من کلی فیلم های هندی دیدم، من عاشق یوگا هم، من میتونم هندی براتون بخونم. گفت بخون و من شروع کردم یه سری هندی براتون خوندم، خانومه میخندید، آقای میخندید، همینجور که میخندید امضا کرد، گفتش که آره امضا کرد و گفت برو و بعد توی فرم هند الان باز نمیدونم چه شکلیه ولی اون موقع اینجوری بود که باید مینوشتی که چه شهرهایی رو میخوای ببینی و خب من همینجوری نوشته بودم دیگه، چون به من گفته بودن تا میتونی بنویس که مثلا اینا شک نکنن که چرا تو فقط میخوای بری یه شهر بمونی این همه طولانی، منم نوشته بودم دیگه، رفته بودم تو گوگل مپ هر چی شهر بود لیست کرده بودم، از شانس منم این شهر مومبای یا بمبئی نبود توی لیستم، من پولش رو نداشتم، واقعیت صادقانه پول نداشتم که بخوام برم بچرخم تو هند، خیلی بخوام مثلا هنر کنم پول دوره هامو میدادم. آقای واسط که داشت امضا میکرد و خندید و اینا، آها یادم بهش اینم گفتم، گفتم من حتی میدونم امروز جشن دیوالیه، اینقدر من دوست دارم در واقع این فرهنگو. گفتش که امضا کرد، گفتش توی شهرهایی که نوشتی مومبای رو ننوشتی، من اهل مومبایم، حتما برو مومبایم ببین، و من همون لحظه گفتم باشه حتما و اینا. و جالب اینجاست که من زمانی که رفتم هند، هند زندگی میکردم، مومبای شده بود شهر من، یعنی چطور تهران مثلا میشه بیسه، مومبای بیس من بود و من همونقدر مومبای دوست دارم که خیلی جاهای دیگه دنیا که زندگی کردم، دوستای فوق العاده خوبی اونجا پیدا کردم، خاطرات بی نهایت خوبی اونجا دارم، احساساتی میشم. و جالب اینجاست که اصلا جزء برنامه هام نبود که بخوام برم این شهر و میخوام به هر کسی که به من گوش میده، به هر کسی که میبینه منو بگم آرزوهاتون، خواسته هاتون رو دست کم نگیرید، نه اینکه فقط بشینید و فکر کنید و آرزو کنید، نه من نمونه زنده یک انسانی هم که چیزهایی که بهش فکر کردم تو مسیرش رفتم و واقعا بهش رسیدم. خودتون رو، قدرتتون و توانایی هاتون رو دست کم نگیرید و واقعا برید و براش بجنگید، چون میشه، مطمئن باشید که میشه. و میگم من جاهایی رو توی هند دیدم، چیزهایی رو تجربه کردم که اصلا توی برنامه هم نبود و اینجوری شد که ما رفتیم هند. دیگه من فکر کنم خیلی پرحرفی میکنم، شما مگه داره. من دارم نوت برمیدارم که باز ازت سوال دارم. من ازت سوال کنم، پس تو رفتی هند، مدرسه که تموم شد دیگه موندی که یه مدتی موندی هند؟ من میسور رو میگم قبلا رفته بودم، برام آشنا بودش، ولی بازم این بار رفته بودم که بمونم و خیلی شرط برم که من اون مدرسه اصلا کلا یه چیزی میگم رویایی بود،
من رفتم اونجا و 3 ماه که دوره که 3 ماه بود همونجا یه دوره مربیگری دیگه گذروندم، گفتم حالا که اینجا هستم هم بگذرونم دوباره، چون قبلا یه بار. و من اعتقاد دارم سلماز جون، آدم وقتی که یه بذر خوبی رو میکاره یه جای دیگه نتیجهش رو میگیره، و من تو زندگی خیلی آدم این مدلی هستم. حالا نمیگم آدم 100% خوب و کاملی هم، ولی تا جایی که از دستم برمیاد سعی میکنم که با آدما خوب باشم و یک کاری از دستم برمیاد انجام بدم، چون اعتقاد دارم یه جای دیگه یه نفر دیگه دست تو رو میگیره. و این اتفاق برای منم افتاد. من زمانی که میسور بودم به واسطه دوستای خوبی که پیدا کردم، حالا میشه دلیلش رو شانس گذاشت، میشه دلیلش رو قلب خوب گذاشت، خدا، هر چی اسمش رو میذاریم، این باعث شده بود که من کانکت بشم باز دوباره با یه سری آدم های دیگه. زمانی که میسور بودم اون دوره ها رو گذروندم، یه دوستی اونجا توی دوره مربیگری پیدا کردم به اسم والنسیا که دوستم انگلیسی بودش، یه دختر خانمی بود انگلیسی بود، از من کوچیک‌تر بودش، که بعد باز دوباره دوست من شد، دوست خواهرم شد وقتی خواهرم مهاجرت کرد به انگلیس. میخوام بگم یعنی این چیزا واقعا مهمه، واقعا خیلی خیلی من اعتقاد دارم به اینکه آدم تا میتونه خوب باشه با اطرافیانش، فارغ از اینکه تو فکر کنی من دیگه این آدمو نمیبینم. آره دقیقا، یعنی پس ارتباط خوب بزنیم، وقتی آره برای کسی تو زندگیش موثر باشیم موثر باشیم، نترسیم که دقیقا داریم اطلاعاتی میدیم بعدا حالا مثلا دست زیاد میشه، دقیقا اصلا من اینی که اصلا بذاریم فکرش رو نمی کرد. اون زمانی که والنسیا حالا از من توی اون تایم کمکی خواسته بودم و منش انجام داده بودم، اصلا فکرش رو نمی کرد بشه یه دوست خوب برای من. یعنی اینجوری نبود که بخوام پلن براش بکنم، بگم او تو این کار رو برای بر من بکنی دست منم بر میکنم. دست بر اومده یه کاری کردیم. کردم دقیقا، مثلا کارم هم خیلی چیز خیلی عادی بود، مثلا من با خودم سه شعار رو نمیدونم اینجور داستان ها برده بودم، اون نداشت در این حد کوچی، و این باعث شده بود که با هم صمیمی بشیم. و چون اون انگلیس بود یه سری دوستای هندی داشتش که انگلیسی بودن ولی هندی بودن، و باز دوباره اینم از شانسای خوب من توی زندگی بودش که اینا توی سطح خیلی از لحاظ در واقع سطح اجتماعی تو سطح خیلی خیلی خوب جامعه هندی بودن، یعنی در حد مثلا بازیگر و اینا منظورمه، که این باعث شد که من از طریق اون دوستم که باهاش آشنا شده بودم برم مومبای و باز دوباره با یک سری آدمهایی در واقع دوستی کنم، رفاقت کنم، که نه تنها لوکال اونجا بودم، مثلا شما فکر کن بیاین تهران آدمایی که سالیان سال ایرانی هم تهرونی هم. نه تنها لوکال بودم، به شدت آدم های خوبی بودم و به شدت به من محبت کردن بدون شاید کمک و ساپورت اون دوستای هندیم. من خیلی کارا رو نمیتونستم بکنم چون نه از لحاظ مالی توانش رو داشتم نه خب جایی رو میشناختم، ولی خیلی به من کمک. داشتی. ببین سمین جان، آره این میشه چی تو انگلیسی بهش میگن the power of influences، یعنی وقتی ما با آدمایی ارتباط میزنیم که اونا ارتباطات خاص خودشون دارن، مثل یکی از چه میدونم از همون هند پاشه بیاد تهران، دقیقا حالت داره میره یه جایی میمونه و زندگی میکنه و چه میدونم کارشو میکنه، یا حالت داره میاد با یه اکیپی آشنا میشه، اون اکیپ منتقلش میکنن، اتصالش میدن به اکیپ دیگه، دقیقا همینطور ارتباطات اصلا سطح زندگیشو، الزاما به خاطر رفاه نمیگم، اما به خاطر اینی که تو میتونی با آدمای با نفوذ تری تو جامعه قطعا نه در به خودت ارتباط بزنی، و تو همین اتفاق اصلا دقیقا همین اتفاق افتاد. میگن آدما اون 5 نفری که بیشترین وقت باشون میگذرونی تبدیل میشی به اونا. میگم برای من هیچ وقت مدلی نبوده که از قصد بخوام برم مثلا یه سری آدم رو انتخاب کنم، هرگز چنین آدمی نبودم. فکر میکنم تو کلامم هم گفتم چندین بار که ولی هیچ اعتقاد دارم اشکالی هم نداره اینجوری باشه ها، اونم هیچ یه هدف بنده، ولی کلا همیشه آره همیشه مدلم خوشحال به خیلی مواقع به خیلی هم کمک کرده باشم یا رفاقت کرده باشم، حتی الانش هم که اصلا هیچ ارتباطی به سطح اجتماعیشون نداشته باشه. مثلا من یادم زمانی که ایران بودم، به وقتی فلش بک بزنم، من خب شاگرد خصوصی هم داشتم، یه شاگردی داشتم که ایشون کره‌ای بود و اون موقع برای مثلا کمپانی سامسونگ تو ایران کار میکرد، و من از طریق یکی از دوستان معرفی شده بودم برای کلاس های یوگا خصوصی، و ایشون هیچ کی رو تو ایران نمیشناخت، چند سال بود تو ایران زندگی میکرد، ولی خیلی واقعا اصلا دیدش نسبت به ایران بد بود چون نمیشناخت فرهنگ مثلا ایرانی، و ایران هم میدونیم دیگه چه شکلی، همه چی زیرزمینیه متاسفانه. ایزوله بخاطر بود. همین آره خیلی خیلی این آدم تنها بود. و یادم اسفند ماه بودش، حالا هوای عیدم بود، من این آدم خب منم دانشجو بودم، شرایط مالی محدود بود، من این آدم با خودم همه جا بردم.
و اون زمانی هم دوستان به من میگفتن که بابا چه سودی برای تو داره؟ میگفتم سودش مهم نیستش، این آدم تنهاست توی کشور دیگه. واقعا این کارو کردم، با خودم چهارشنبه سوری می بردمش، با همه دوستان رفیقش کردم، آشنا کردم، کافه ها رو بهش نشون دادم. هر جا می رفتیم مثلا اگر یه تایمی بود نزدیک خونش بودش، می گفتم فلانی مثلا ما فلان جا نشستیم میخوای بیای؟ یادم یه بار کلاس خصوصی داشتیم، داشتم براش توضیح می دادم در دمای عید و بهار و اینا بود، گفت من حرف چغال بادوم شد، گفت من تا حالا چغال بادوم نخوردم. گفتم تو 3 سال ایرانی نخوردی، الان فصلش، من دفعه بعد برات میخرم میارم. یعنی چیزای این مدلیه، هیچ توقعی ازش نداشتم که بخواد بر من کاری بکنه. ولی وقتی من به یادم غریبه توی کشور دیگه که کشور خودم بود اون زمان کمک کردم، اینو واقعا به چشم خودم دیدم که توی خیلی جاهای دنیا، چون من خیلی جاها زندگی کردم، حالا کوتاه مدت بلند مدت، واقعا آدم ها انگار مثل فرشته هایی که یک انرژی برتری سر راه من قرار دادن، کمکم کردن، دست منو گرفتن. دقیقا همون جوری که من دست خیلی ها رو گرفتم، یه سری هم دست منو گرفتن. صادقانه دارم میگم اینجا، آره بخوام ببین، بگم همه کار و تلاش خودم بوده، نه، یه نه جاهایی بابا واقعا عینش خیلی ها میده. دست منو گرفتن. آره. ببین یه فیلمی هست میگه Give it forward، دیدی اون فیلم رو؟ نه پسر ندیدم. آخرم، حالا خودت برو نگاه کن، نگم مهم. سپایل. نه نه اوکی، من مدلی نیستم. اگه هر یه نفر به دو نفر کمک کنه، اون دو نفر به دو نفر، خوبی تکثیر میشه. یه پسر بچه کوچیکه، خیلی فیلم ندیدم. قشنگ. ببین به من بگو که اون خانم والنسیا تو انگلستان بر تو چیکار کرد؟ والنسیا بود چی بود اسمش؟ من بعد از اون سفر والنسیا رو، یعنی ما همون یک ماهی که توی دوره مربیگری بودیم با هم همون بود. یه روزی دورم که تموم شده بود، دیگه تموم شده بود دیگه، این گفت من برای تعطیل مثلا بعد از این میخوام یه چند روز قبل از اینکه برگردم برم مومبای دوستامو ببینم، دوستای انگلیسیمو که هندیان، میای با من؟ گفتم آخه من اصلا بلد نیستم، نه زبان درست دی بلد بودم. گفتم من، گفت با هم میری، با من بیا و مثلا من هستم و همه کارا رو من انجام میدم، تو فقط بیا و مثلا حالا هزینه های خودتو بده. باش کجا بمونیم؟ گفت نه دوستای من اونجا. گفتم بیان بمونیم و میم خونه اونا میمونیم. اوکی با شدیم، رفتیم با والنسیا. والنسیا رفت برگشت، از همونجا برگشت انگلیس. خب من ویزا داشتم قبول بمونم دیگه، بامبای دیگه مون. ولی اینقدر اونا اونجا دوستایی که میگم دوستای مشتری در واقع دوستای اون بودن، با من ارتباط برقرار کرده بودن که من با اینا رفیق شدم. بعد یکیشون که از من بزرگتر بود، دختری بود که اتفاقا مادرش بازیگر خیلی خیلی مشهور هندیه و خودش هم تو کار بازیگری بود، کار تئاتر انجام میداد. من با اون رفیق شدم، خونه اونا میموندم. حالا من میدونم یه سری کامنت میزنم اوه پس نمیدونم فلان بوده، بابا نه اینجوری هم نیست، خودم تلاش میکردم. و از طریق اونا من شروع کردم به تدریس یوگا. یعنی اینجوری بود که خیلی کمک مالی بزرگی برای من بود، چون گفتم اونا خیلی توی سطح، یه میدونی، یه جامعه خیلی لول اجتماعی بالایی بودن دیگه. من شروع کردم تدریس به ایشون، بعد این به اون یکی، اون به اون یکی، اون به اون یکی. حالا تعریف از خود نباشه، حتما خوب بودم دیگه، معرفی میکردم دیگه، الکی کردم. آره این باعث شد که من بتونم اون زمانی که اونجا بودم، البته با کمکشون و با تلاش خودم، کلاس یوگا داشته باشم توی همون در واقع جامعه. براشون کلاس های یوگا خصوصی میذاشتم و باشون کار میکردم و بعد این رفاقت وجود داشت و چیزای این مدلی دیگه. و اون پولایی که به دست می آوردم کمکم میکردش که بتونم دوره های مختلف توی هند بگذرونم. بایستا اینم خیلی مهمه که تو فقط همش از همون روز اول داری تعریف میکنی، از هر فرصتی استفاده کردی که بیشتر یاد بگیری. آره همیشه اینجوری بوده، یعنی میگفتم خب اینا هندی هست نگفتی من یه یوگا یاد قبولشون. گرفتم تموم نه شد. نه نه، من یادم خیلی از مثلا چیزایی رو که رفتم و اون زمان تجربه کردم و اتفاقا دوستان به من معرفی میکردن، چون کشور خودشون بود، مثلا به من میگفتن بیا برو فلان جا، مثلا این سری دوره ها هست، یه جایی هست مثلا خیلی خوبه، مثلا جاهایی که شاید کمتر توریستی تر باشه یا کمتر مثلا چه میدونم میدونی دیگه، مثلا بیشتر رزرو تره. آره خیلی خیلی خوب، خیلی کمک های اونا خیلی به من کمک کرد. گفتم مثلا وای نه اصلا تو فلان گروجی رو ندیدی، مثلا فلان گروه رو ندیدی. و خب میگم به واسطه کانکشن هایی که خودشونم داشتم کمکم میکردن که بتونم مثلا
بوک بکنم یا مثلا چه میدونم بالاخره کار ثبت نامش رو انجام بدم. آره خیلی به ارتباطات من آسان کمک تر کردن، یعنی و خیلی به جایی رسیده بود که من میگم چون یه جامعه بودن که توی یعنی اکثرا حالی بالی بود ببخش بالی بود بودن و میگم مثلا یه توی یه سری مهمونی ها یه سری بازیگرا رو میدم که خدای هم بازیگر من اون فیلم میدیدم اینجوری بودن، اونا میگفتن خیلی انرژی خوبه و خیلی منو دوست داشتن و بدم. یه خانم آقایی بودن که کارشون ایجنسی مثلا بازیگرا بودش و اینا، من یه کار مدلینگ اونجا انجام دادم با یه عکاس خیلی خیلی معروف هندی، خیلی خیلی معروف ویکرام باوا، که اون عکسای من باعث شد که اونا منو ببینن، بعد گفتن که دوست داری بازیگری کنی مثلا، حالا نه نقش من اول ولی مثلا دوست داری بیای تو این حرفه، گفتم آره من از خدامه. بعد خیلی اونا به من کمک کرده بودن، میگم اون دوست خودم هم که مامانش بازیگر بود و کار تئاتر میکرد به من پیشنهاد داده بود که آره بیا مثلا برای اینکه بتونی بمونی بیا مثلا به عنوان دستیار من توی مثلا پروژه های تئاتر کار کن، و من چون تجربه تئاتر از تهرانم داشتم از ایران یه خورده با اون فضا آشنا بودم و این مدلی بودم که آره از هر فرصتی یعنی واقع استفاده میکردم چون دوست داشتم ببینم رشد حتی بکنم. زبان هندی رو هم یاد گرفته. حتی هند که هر ایالتش یه زبان خاص خودش رو داره. اونایی که خب من باهاشون ارتباط برقرار میکردم که همه انگلیسی صحبت میکردن چون من بزرگ شده اصلا کلا انگلستان بودم، هندی بودم ولی خب انگلیسی بودم، ولی انقدر اونجا مونده بودم انقدر فیلم ها هندی دیده بودم نمیگم فول، ولی الان یه سری چیزا یادمه، اما اگر مثلا یه سر بیشتر میموندم مطمئنا راه میافتادم، این به اون لول رسیده بودم، اما نه اینکه بخوام کامل حرف بزنم، نه بخاطر اینکه معاشرت هم انگلیسی بودش و من ویزام تموم شد. این خوششانسی ما ایرانیان که من ویزام تموم شد، باز دوباره اونا خیلی به من کمک میکردن که من بتونم ویزای کاری الان چند بگیرم وقته اونجا. که تو 3 ماهه یا بیشتر؟ بیشتره بیشتر موندم آره، ولی ویزای من دیگه تموم شد بعد 6 ماه، که اون زمان با دوباره اینجوری بود که شما بر به عنوان با پاسپورت ایرانی اگر میخواستی دوباره اقدام بکنی باید یه ویزای 6 ماهه میموندی مثلا، و باز دوباره میگم اونا خیلی به من کمک کرده بودن که من بتونم ویزای کاری بگیرم که دفعه بعدی برمیگردم بتونم بمونم. نه باسته، یه بازه 6 ماهه بعد از هند میرفتی بیرون. آره، باید میرفتی بیرون آه. جان، برگشت ایران هم. برگشتم ایران. آره برگشتم ایران، برگشتم ایران و باز عروسی یکی از اونا بودش توی تایلند و نه ویزا بهم دیر رسید، حالا میگم اونم خیلی جالبه. بعد اون ویزایی که اصلا برای عروسی دوستم قرار بود من برم تایلند که نرسیدم باز دوباره به خاطر پاسپورت ایرانی، بعد استفاده شد برای عروسی خودم. این خیلی جالبه. آره این آره خیلی جالبه. و تو من چند سال بعدش تو ازدواج کردی؟ سال 2016 ازدواج کردم، بعدش اومدین امریکا؟ بعدش اومدم آمریکا. آره البته بعدش هم جوری نبود که سریع اومده باشم آمریکا، طول کشید یه تایمی چند سالی، ولی بعدش اومدم آمریکا. اون تایمی که منتظر ویزای هندم بودم یه پیشنهاد کاری مثل سمد آقا در شهر به من پیشنهاداتی شد، یه پیشنهاد کاری به من شد توی نپال، و اوکی. بعد من این مدلی بودم که خب من کلا آدم این مدلی هستم که همیشه دارم تلاش میکنم، حالا که گوش میدین این قسمت رو هم توجه کنید، و آدمی نیستم که فرصت ها رو از دست بدم. گفتم خب من الان که منتظرم تا ویزام بیاد چرا بمونم اینجا هیچ کاری نکنم. متاسفانه تو ایران سعی کردم مثل ورکشاپ هایی بذارم نشد، حالا نمیخوام وارد جزئیاتش بشم، دلایل خودش رو داشت. خیلی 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 تلاش کردم که توی ایران کار بکنم ولی متاسفانه نشد، یعنی نه فقط به خاطر محدودیت هایی که وجود داشت، جامعه هم پذیرا نبود بخوام صادقانه بگم. الان که مثلا من میبینم خیلی خدا رو شکر خیلی مثلا همه چی مود شده، ورکشاپ فلان اینا، من یادم مثلا اولین بار که اومده بودم از هند برگشته بودم کانسپت ریتریت رو با شاگردای خودم مطرح کرده بودم، مثلا میگفتن که ما چرا مثلا باید برای یه مثلا تایم کوتاه که بخوایم ما هم بریم مسافرت مثلا پول بدیم که بیام یوگا کنیم. مثلا دیگه الان خیلی ریتریت من میبینم که بیشتر جا افتاده، حالا جنوب ایران میرن شمال ایران میرن، حالا بگذاریم یه خورده ایده های من شاید برای جامعه فارسی زود بود اون زمان. و بعد من پیشنهاد نپال رو قبول کردم، یادم اونم باز دوباره چیزی بود که خیلی از اطرافیان حالا با طعنه و کنایه و
خانواده نه، اطرافیان دیگه، دوست و آشنا. نپال که خودش کشور فقیریه، تو میخوای بری برای اونا کار بکنه، فقیر از لحاظ اقتصادی و الا از لحاظ انرژی و قلبی بسیار انسانهای غنی هستن. این تیکه ها رو خلاصه من میشنیدم. کارت در ارتباط با یوگا بود؟ آره، همیشه در مورد هر جایی من کار کردم، چه تو هند، چه تو نپال، چه تو تایلند، همیشه در مورد یوگا به عنوان مربی یوگا بود. ولی میگم این ارتباطات درسته دیگه. آره، این ارتباطات خیلی کمکم میکرد. مثلا نپال اینجوری بود که یک نفری که من از یکی از دوره هایی که توی هند گذرونده بودم منو میشناختن، منو معرفی کرده بودن به اونجا، و اونا مثلا رزومه من دیده بودن، به من ایمیل زده بودن، گفته بودن تو اینا رو توی رزومت داری، میخوای بیای واسه ما کار بکنی. و بعد اون زمان اونا دو تا سه تا سنتر داشتن، یه دونه تو نپال بود، یه دونه توی هند بود، یه دونه هم توی دبی بود. دلیل اینکه من انتخاب کرده بودن این بود که خب حالا جدای رزومه ای که داشتم، این بود که میخواستن به صورت آزمایشی من توی مرکز اصلیشون که نپال بود برشون کار بکنم، و بعد اگر مثلا همه چی دو طرف اوکی بود، من میخواستم بفرستم مرکز دبیشون، و تو چون من دوست مال خاورمیانه بودم. آره، که من به اینا میگفتم ببین من عربی بلد نیستم و شما اشتباه دارید و ایرانی رو اشکال نداره، تو همون منطقه است دیگه. آره، اوکی، حالا دوست دارید میخوام بفرستید، من استقبال میکنم. که بعد نشد، باز میگم من کلا زندگی رو اینجوری میبینم که جاده زندگی، شما میری توی مسیر زندگی، زندگی شما رو میبره و تغییر میکنه. میگم من رفتم به هوایی که برم و بعد برم دبی برای کار، ولی خب اصلا کلا مسیر زندگی من تغییر کرد و بعد اومدم آمریکا. آره، اینجوری شد که من رفتم نپال و نپال کار میکردم، باز دوباره به عنوان مربی یوگا، و باز دوباره زمانی که نپال بودم جایی که کار میکردم یه مرکز خیلی خیلی معروفی بود توی نپال، هنوزم هستش، و تو یکی از معروفترین خیابون‌ها و ثروتمندترین در واقع خیابون‌های نپاله که کاتماندوه، که تمام سفارت‌ها اونجا. و شاگردای من باز دوباره مجددا از حالا خوششانسی من بوده، آدمایی بودن که مثلا سفارتی بودن یا آدمای مثلا اشخاص میدونی مهم جامعه بودن. خیابون لازیم پاتالا اگه کاتماندو رو میشناسه. و دیگه اینجوری بود که من اونجا کار میکردم، بازم کانکشن های خوب و آدم های بازم کانکشن های خوب. حالا کانکشن خیلی مهمه، ولی نخوام از خودم تعریف کنم، دوست ندارم این کارو بکنم، ولی آدم ها، یعنی فکر میکنم همه موافق باشن، حتی کانکشن ها، مخصوصا آدمایی که تو این در واقع لول های اجتماعی هستن، به اصطلاح کوپوناشون رو بیدلیل نمیسوزونن. صد یعنی در صد صد اونا در صد. در من یه چیزی میدیدن که حاضر بودن برای من من به من شک کمک بکنن، چه آره میگم همه جوره، چه جوون، چه سن بالا. مثلا بعضیشون حتی مثلا پدرشون یا مادرشون یه کاری بوده، این واقعا میگم نمیخوام از خودم تعریف کنم که خود ستایی باشه، ولی نه بذار منم آدم بدی بذار نبودم. یعنی منم من آدمی اینجا بودم رو که بگم واقعا با جون و دل باهاشون آره رفاقت صد میکردم، در صد مربی خوبی بودم، و اینا اینو میدیدن در من و به من کمک میکردن، این تلاش منو میدیدن. مثلا نیست که تو آدم بدی بودی اصلا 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 این به نظر من اینجوری صحبت کردن راجع به خودت مثلا درست نیست. مطلب اینجاست که چیزی که من الان توی کارم دارم خیلی قشنگ دیدم ملموس و یاد گرفتم اینه که میگن که خانم دکتر برنه براون اینو میگه که trust needs to be earned، یعنی Exactly. باید به دست آورده بشه. آدما همینجوری به تو اعتماد نمیکنن، تو باید اعتماد آدما رو به دست بیاری. قطعاً همینطور. خب پس وقتی من میگم کانکشن خوب زدی یعنی تو تونستی اعتماد اون آدما رو به دست بیاری. قطعاً همینطوره، درسته. یعنی اون آدما سنس میکردن که من آدم فرصت طلبی نیستم، که آره حاضر بودم برای من این خیلی کارا رو مهم، بکنم. خیلی آره، مهم. ولی میگم منم آدمی نیستم که بشینم اینجا بگم همش با تلاش خودم بوده، تلاش من بوده، ولی این انرژی خوبی که همیشه سعی کردم به آفرین یونیورس بدم به من برمیگشته. بر همینه که همیشه من به شاگردان میگم قلب خوب داشته باشن. یعنی دیدین تو فارسی میگن نون قلب تو میخوری، آره واقعا واقعا من به این اعتقاد دارم. یه سری واقعا نون قلبشون رو میخورم، و آره در مورد خودم واقعا اینجوری بوده، تلاشم بوده، نمیگم نبوده. دو تا چیزها که من تو خیلی دیدم، یکی نون قلبه، یکی نمی که اعتماد به نفس بالایی داری، اعتماد به نفس بالا. ببین اون کسی که فکر میکنه دست زیاد میشه من نگم فلان، کسی که انقدر عزت نفسش پایینه
که واقعا فکر میکنه اگه بقیه ذره بیشتر از اون بدونه دیگه کسی اونو نمیبینه، اصلا چه ربطی داره؟ یعنی همش داره مقایسه میکنه، آره دنیا رو از دریچه فراوونی نمیبینه. آخ آفرین، دقیقا دریچه فرمونی، ببین مثلا دقیقا. من خیلی وقتا یه چیزای عجیب و غریبی، حالا اینو میگم اینجا یه سپایسی باشه وسط حرفای شما، آره ببخشید، نه خواهش میکنم، نه خواهش میکنم. من مثلا خیلی وقتا تو کارم، مثلا تو محتوای پادکستم، مثلا یکی میاد به من میگه که فلانی رو دیدی هر دفعه تو یه چیزی مینویسی یا یه چیزی رو میگی تو پادکست میره دوباره راجبش صحبت کنه، میگم ببین انقدر مخاطب هست که دلش میخواد به زبان های مختلف به روش های مختلف راجب مثلا آدم خودشیفته بشنوه، و مگه من چقدر میتونم کلاینت بگیرم 24 ساعت؟ درسته. چقدر دنیا دنیای فراوونیه، آدمایی که دارن زیادن، آدمایی که میتونن کمک میکنن زیادن. اگه من بخوام به این چی شکار کنم که وای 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 هیچی از اینجا، مثلا من میگم تو پادکست انقدر محتوای رایگان بی خودی میدی، خب اینا رو بفروش، هیچ بهت میگم. به منم میگن. آره دقیقا برای همین دارم اینو میگم، مثلا آره هدفم دارم میام به سمت تو، ولی من یا مثلا تو پیج من همیشه به این فکر میکنم که خب من که به بچه های ایران که نمیتونم کوچینگ بدم، رایت با آره اونا درسته. فقط خارج از ایران، و من خودم فکر کنم که اسمشو بذار خمس، اسمشو بذار زکات، اسمشو بذار چه دارم ما هرچی تو یوگا بهش میگیم کارما. آرما، خب بذار خمس، میدونی همونی که تو داری دقیقا یه انرژی مثبتی میره. ولی تو تمام حرفایی که الان زدی که میخوام از اینجا به بعد دیگه سوالام بپرسم و سوالای تک نه جوابی نه نه خواهش میکنم. آره، من ببین داستانم طولانیه ولی بفهمید. بکنم با یه دفعه دیگه بیای بشیم مهمون خواهش میکنم، بازم سوال امیدوارم برای بقیه هم جذاب بوده باشه. 100%. ببین تو همه چیزایی که گفتی سه تا چیز خیلی بلده که من میخوام اینجا این راجب اینا رو بیارم بیرون. یکی اینه که تو بر خودت ویژن داشتی، یعنی یه چیزی که در جلو دیدی. ویژن چی میشه؟ الان یادم نمیاد. یه چشمانداز، چشمانداز. چشمانداز. آفرین آفرین، یه چشماندازی داشتی، یعنی یه هدفی، یه چیزی که آقا من میخوام از این ای برم. به خاطر همون این نبوده که بگی که آقا من خیلی آرام میشستم این کار میکنم، خیلی خب من اینو دیگه خوندم تموم شد خدافظ شما هاو واندرفول تایم، دیگه نه من نه رفتش کردم. هی سعی کردی روش ارتباطات بزنی، سعی کردی بیشتر یاد بگیری، این کلاس برم، حالا که اینجا از این فرصت استفاده کنم اون کلاس برم. و یه چیز دیگه که از همه بیشتر دوست دارم توی چیزی که واسمون تعریف کردی اینه که فرصت ها رو روش پریدی. به تو گفته برو نپال، بابا من کلاینت دارم مثلا به من میگه آره بریم این پیشنهاد شد نمیدونم برم یا نه، میگم یعنی چی اصلا، چرا داری فکر میکنی؟ معلومه که باید بپری بری، زندگی برای تو، میگن طرف خیلی خوش شانسه، من میگم شانس وجود نداره، این لیوانو من میذارم اینجا توش هم برای تو قهوه میریزم چای میریزم، آره تو کیس شما آره هستی هستی. نه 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 اوکی. بعد حالا یکی میاد این لیوانو ور میداره میخوره، چه قسمتش میشه، شانسش، یکی هم میذاره اونجا تماشا میکنه لیوانش. درسته. من فکر میکنم که کاملا حرف شما درسته. من همیشه برای خودم تئوری خودم تو زندگی اینه که مجموعه از یه مثلثه که سه تا ضلع داره و مجموعه از این سه تا، خیلی المان های دیگه هم تاثیر داره، ولی این سه تا به نظر من توی مسیر آدم ها و دستاوردشون خیلی مهمه. یکیش زمان درسته، یعنی شما بدونی تو چه زمانی چه کاری رو باید بکنی. و این یه درسی بودش که من توی 19 سالگی گرفتم و قبلا هم میگم در موردش صحبت کردم، حالا میگم چرا. یکی دیگهش شانسه، یکی دیگهش شانسه و یکی دیگهش تلاشه. هر کدوم از اینا اگر نباشه یه جای کار میرنگه، شانس بیتاروف میشه اینا. اسمش چه سب کنست؟ شانس اسمش میشه فرصت، فرصت، آره یعنی این فرصت پیش میاد، این میاد جلوت، تو از این فرصت استفاده میکنیم که شانس تو دقیقا استفاده نمیکنی، میشه خب بد شانسی از اون. دست میدی. و این همه اینا با هم دیگه یه جمله هستش که فارسیش نمیدونم چی میشه، مثلا میشه موتو زندگی من، میشه مانترای زندگی من، جمله کلیدی من. اینو من توی 19 سالگی یه جایی خوندم، تو خیلی خیلی هم توی پیجم در موردش صحبت کردم و از اون موقع تا الان با من بود و واقعا یه چیزی بود که دیدی بعضی ها مثلا تو مصاحبه هاشون میگن این زندگی من تغییر داد، واقعا این جمله زندگی من تغییر داد. منصوب به زرتشته، نمیدونم حالا واقعا جمله زرتشت باشه یا نه، میگه بزرگترین افسوس انسان زمانی است که میخواهد اما نمیتواند و به یاد میآورد زمانی را که میتوانست اما نخواست.
وای چقدر یعنی جالب. دقیقا همینه، شما اون زمانی که میتونی ولی نمیکنی افسوس میخوری، و اون زمانی که یادت میاد که میتونستی ولی نکردی باز دوباره افسوس میخوری. پس از هر لحظه باید زندگی میکنی. یوگا هم دقیقا همینه دیگه، تو لحظه زندگی کردن. من نمیگم همیشه همه چیز 100% خوب مطلقه، از این صحبت های زرد و اینا خوشم نمیاد، نه اصلا اوست، ولی نمیدونی. یه چیز خیلی جالبی الان تو گفتی، گفتی زمانه و فرصته و تلاشه، تلاش بوسه بود. تلاش قطعا آره. حالا من میخوام اینو به تو بگم، تو اتفاقا خیلی جاها اون شانس و فرصت پشتشو کرده بهت. 6 ماه آخری که تو ایران بودی 100 دفعه خوردی تو دیوار، اومدی به صد نظر درصد فرصته یا تلاشه، میتونیم ممارستت هم بذاریم، یعنی تو خب گیواب من میگم نکن، نه آره، وانه اینا با هم دیگه است. یه وقتایی شانس هستش، فرصت هست، ولی تلاشه نباشه. نه که بخوام آرمانی صحبت کنم، واقعا نتیجه نمیده. برداری دیگه نتیجه وگرنه. طولانی، آره نتیجه طولانی مدت نمیده. شاید نهایتا شما همون لحظه به دستش میادی و همین، این میشه بزرگترین دستاورد زندگی. ولی در تلاشه نباشه، مثل یه رود در جریانه. یعنی وقتی شما آدمی باشی که تلاش کنی برای زندگی، همیشه در جریانی. ولی وقتی یه تایمی، یه جایی تو زندگی یه شانسی به تو زور بیاره، بیش مثل مرداب، اون لحظه شاید برای جالب باشه، همونجا میمونی دیگه، همونجا استاپ میکنی، بخاطر اینکه نمیری جلو. دقیقا هم مرسی، ممنون که گفتید. این موضوع قطعا همینطور بوده، خیلی جاها بوده، من خیلی جاها بوده که زندگی به من خوش کرده. همیشه به شوخی به شاگردای خودم میگم من کلا تو زندگی تا دنیا یه سیلی به من نزنه، قدم بعدی رو به من نشون نمیده. یعنی انگار همیشه اول با من ادب بکنه، بگه ببین نگاه کن، ایگوی منو همیشه باید یه بار بزنه تو گوشش. سیوی نیست، بعد یک کونه دیگه، یک بذار اسمشو بذاریم تلنگر. همیشه بوده، یعنی میخوام بگم من که اینجا میشینم از اتفاقای خوب و دستاوردها و در واقع این چیزا میگم، بوده زمانهایی که من در پایین ترین نقطه ممکنم بودم. آره بابا یه 100 درصد. کرونا، حالا میگم شاید واسه یه لایو دیگه باشه، ولی اون تایمی که کووید شد زندگی خیلی ها تحت درس قرار داد. من به معنای واقعی از اینجا افتادم اینجا، یعنی پایین ترین جای ممکنی که توی کار منظورم، از لحاظ کاری رفتم جایی که یعنی اصلا دیگه شاید خیلی ها بلند نمی شدن. ولی تو همون دوران این تلاشه باز دوباره اومده بود، این روحیه، این که من نمی بازم، من اجازه نمیدم که فردا افسوس بخورم، و تبدیلش کردم به یه چیزی که الان که بهش فکر میکنم، نم به خودم میگم دمت گرم، چون آره واقعا جای ببین کاهلی بودم. آره دقیقا، از توی یک بحران، از توی اتفاق بعد یه فرصت، تو مثل بچه متولد شد و اون داره رشد میکنه. کوتاه بخوام بگم اتفاقی که افتاده بود، حالا شاید بر بعضی جالبه، چون مگه چی شده بود، ما دوره هامون دوره های حضوری بود که برای در واقع دوره مربیگری، تازه یه هفته بود رسیده بودیم ترکیه، بنیو گرفته بودیم، جامونو گرفته بودیم، پولش رو داده بودیم، وسایلامون از آمریکا پست شده بود، اومده بود، همه هزینه هایی که شما فکرش رو بکنید رو ما کرده بودیم، و کسایی که قبول شرکت بکنن فقط به ما پول دیپازیت داده بودن دیگه، یعنی مبلغ اولیه، همه چی از جیب من بود. کرونا شد، نه تنها که بچه ها ضرر کردن، ما هم ضرر کردیم. به نیو پول ما رو پس نمیده، پست قاعدتا پول ما رو پس نمیده، این همه هزینه، این همه مت، لوازم یوگا، همه مونده رو دست من، پول من رفته، معلوم نیست دوره ها کی دوباره برگزار بشه، همه دوست بچه ها ریختن سر من، خب طبیعی هم هستش، همه پولشون رو میخوان، و من نه تنها اون ضررهایی که کردم، پول دیپازیتهای بچه ها رو برگردونم، و داستانهای مختلف خودشو داشت. ولی خوشحالم سربلند در اومدم، چون ما جز تنها کسایی بودیم که اون زمان تخوری نکردیم، پول برگردیم. حتی بزرگترین ایرلاین های دنیا، شرکت های هواپیمایی دنیا، یکیش خود ما، پول مسافرها رو برنگردوندن، گفتن یه اتفاقیه که خلاصه پندمی دیگه افتاده و از دسترس ما خارجه، یعنی اون ضرر زیانه خیلی ها داده نشد. تو خیلی جاها ما خودمون میگم، جایی که گرفته بودیم، هتلی که گرفته بودیم، هیچ کدوم پول ما رو ندادن. ولی باز میگم من سربلند در اومدم و گفتم من پول همه آدمایی که شرکت کردن رو باید بهشون برگردونم، و اون برگشت در ذهنم که خلوت شد، دوباره برگشتیم سر اینکه خب چیکار کنیم، و داستانهای خودشو داره که حالا از بعد یه دفعه سلسله دیگه راجع خارج به اون شد. داستان ها صحبت کنیم. حتما حتما قربونش. ببین بذار من یه 2-3 تا سوالم ازت بپرسم. بفرمایید. بگو دیگه، بگو اگه یه نفر رو بخوای از تو مسیر زندگیت
که تا امروز اومدی حذفش کنی کی خواهد بود؟ من اصولا واقعا سلمان جون آدمی هم که نمیدونم شاید تو حرف من مشخص باشه، خیلی فوکس هم روی چیزای اذیت کننده نمیذارم، یعنی کلا مووان میکنم، ولی از این طرف هم آدم فراموش نمیکنم، یعنی آفرین. آره آره یعنی اینجوری نیستش که نه ببخشید فراموش میکنم ولی نمیبخشم. نه برای آره آره میدونم. ته دلم اون آدمه همیشه کات میکنم باهاش، ارتباطم باش قطع میکنم، خیلی اتفاقا حالا نمیدونم شاید موضوعی هم نمیشه بشه بهش افتخار کرد، ولی به محض اینکه احساس کنم کسی داره آرامش و انرژی منو به هم میزنه حلش میکنم، حالا خب حالا میتونه اگه یه شیز نفر باشه. باشه، اگه یه نفر باشه، چون من معتقد، ببین خیلی ها میگن نه هر کی من تو زندگی من یه درسی داده، من به تجربه فهمیدم من قرار نیست همه رو تجربه کنم، همه این درس ها خیلی هاشون قطعا همینطوره. این نور خود. نمیدونم واقعا شاید تنها کسی که توی ذهنم میاد کسی بوده که شاید فکر میکرم زمان خیلی دوستش دارم ولی خیلی اذیتم کرد، تنها کسی که توی ذهنم اومد همین بود، ولی به جز این آره به جز این خب خدا رو شکر فکر میکنم کسی دیگه بوده باشه. اگه روز فردا رو بهت بکنن 24 25 ساعت، اون یه ساعت اضافه رو فردا چی کار میکنی؟ یه قالیچه سلیمون هم بهت میدن، میتونی هر جا دلت خواستم بری. اون یک ساعت رو قطعا با خانوادم و عزیزترین کسانم میذارم، حتی اگه با قالیچه سلیمان قربم جایی رو ببینم اونا رو هم با خودم میذارم، چون به شدت فامیلی هستم. عزیزم تو سه تا کلمه خودتو توصیف کن. خیلی سخته. اولیش قطعا صبوره، آره اینو بقیه هم بهم میگن، بلند پرواز، صبور، خیلی شوخ، خودم احساس میکنم خیلی آدم شوخی هم، خونه اطرافیان هم خیلی آدم میخندم، با پشت کاری هم هستی، یعنی پشت آدم کارم بابوشکاری هم، شاید آره. صبر رو در واقع توی اون میبینم، آدمی هم که میمونم پای چیزی که میخوام آره بهش آره برنامه آره میذارم. آره آره صبور، پشت با پشکا، مرسی ممنون، به قول خارجی I'll take it. Take it, آره it's yours. آره. بزرگترین پشیمونی زندگی چیه؟ میدونم خیلی آرمانیه ولی واقعا ندارم، مثلا بخوام بگم پشیمونم از بابت این از بابت اون، شاید بزرگترین پشیمونی زندگیم اینه که مادر بزرگ پدر بزرگم و قبل از اینکه از ایران خارج بشم بیشتر بغل میکردم، برای اینکه هیچ وقت فکرش رو نمیکردم که مثل خیلی های دیگه محکوم بشم به تبعید اجباری مثل خیلی های دیگه که خارج از ایران و نتونم ببینم ایشون برای آخرین بار. آه نه ببخشید خواستم نه یعنی آخه راست میگی، راست. واقعا اولین چیزی که میاد تو ذهنم و میگم آره صادقانه اصلا بهش فکر نمی کنم. آره صادقی. عجیب ترین چیزی که در مورد خودت چندی شایعه طوری؟ عجیب ترین چیز خیلی زیاد شنیدم، کاری یا شخصی؟ هرچی عجیب ترین چیزی که در مورد خودم شنیدم توی حالا کاری بخوام بگم اینه که یکی از شاگردان بهم گفته بود من قبل از اینکه دوره تو رو شرکت بکنم توی دوره های در واقع مربیگری ما شرکت بکنه، یه نفری بهش گفته بود، یه مربی بهش گفته بود که اصلا کلاس سمی شرکت نکن، سمی خیلی بد اخلاقه و اصلا سوال جواب نمیده، در صورتی که من شاید خیلی ایراد داشته باشم، نمیگم آدم کاملی هم، ولی اصولا آدم بد اخلاق نیستم و میگم بچه ها منو به صبر میشناسن و این برام خیلی عجیب بود، یه ذره این برخورده بود که خدایا من که دیگه همه کار میکنم، اون آدمه برام سایه خیلی این برام خیلی عجیب بودش، کاری البته. خوشحالی کدوم لحظه زندگیته که هیچ وقت یادت نمیره؟ خیلی لحظه ها بوده، الان که شما میگی یکی یکی میاد جلو ذهنم، عزیزم ولی سوالم هفتشتشو بگو. خب نه یکیشو بگو، خیلی یکیشو یکیشو بگم زیاده، خیلی میام اصولا آدمی هم که رو قسمت های مثبت زندگی بیشتر تمرکز میکنم، ولی فکر میکنم اون لحظه ای که ویزای هندم رو گرفتم خیلی خوشحال شدم، اون روزی که همسرم به من پیشنهاد ازدواج داد خیلی خوشحال شدم، دروغ چرا دروغ چرا
چرا اون راست میگی دیگه، خیلی پس میگم باز دارم صادقانه صادقانه میگم، اون روزی که پدر مادرم و بعد از چند سال طولانی به خاطر کووید نتونسته بودم ببینم خیلی خوشحال شدم و بیشتر قدرش رو دونستم. روزی که دانشگاه قبول شدم خیلی خوش، خیلی زیاده، خیلی زیاده. روزی که سیتیزن آمریکا شدم خیلی خوشحال شدم. دروغ چرا؟ خیلی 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 چیزای زیادیه. سیتیزنی که میگه آه آره بوده، لحظه های زیادی بوده. اولین مدرک مربیگری من که گرفتم یادم بود، اون موقع خیلی فضای ایران بود. مجازی بود. مدرکم از هند گرفتم، ولی آره اون موقع هنوز ایران بودم. انقدر باهاش سلفی دارم که یعنی از خجالت دوم نمیشه یه رنگ جایی بذارم. خب یه کوچیکم بودم. دستاورد دیگه. حالا نمیخوام فضا رو من اینو آره گذاشته بودم که آخر بگم، آره چون اولش چیزم، من میخوام از تو تشکر کنم بابت فعالیت مسئولانه در ارتباط با همه اتفاقاتی که تو ایران داره میفته و قربون افتاد. شما بشم. ببین من خودم خب میدونم دیگه، یه سری کارا کانسکونسش یه جوری که همینی که میگی دیگه، دیگه میمونی که میمونی دقیقا و این بهایی که آدمایی که فعالیت میکنن خارج از ایران و براشون این مسئولیت مهمه و سیب زمینی وار نمیشینن و نمیترسن، من بقیه رو قضاوت نمیکنم و خودم دارم میگم، درسته متوجه من بهای بزرگیه، خیلی درسته. بهای و من واقعا احترام میذارم. مرسی، شما هم همینطور، منم از شما ممنونم. البته در مورد خودم همیشه همه کسایی که لطف دارن پیام میدم و میگن تشکر میکنم، میگم من وظیفه شخصی خودم و انسانی خودم رو انجام میدم و تشکر خوشحالم میکنه، ولی اصلا قطعا نیازی به تشکر نیست. نه واقعا هست، چرا نیاز هست، چرا هست، قربون شما و ما مطمئنم این کارمایه میچرخ میچرخ میچرخ. عزیزت، نیستی ممنون، و امیدوارم. یکی دیگر رو بگم و دیگه با هم خدافظی. بفرمایید. چه سوالای خوبی بود علی. به من بگو که کدوم لحظه زندگیته که میتونی و دوست داری که یه بار دیگه برات تکرار شه، همون جوری دلت میخواد اون فریز نگه داری دوباره تکرارش کنی. آه باز دوباره خیلی زیاده، میگم من اصولا روحیه ای دارم، یه تاپ چیزای تو، قشنگ یادم تاپ تو میاد. رو برو. ازای فکر سخته، ازای فکر کنم بخوام صادقانه اگر بگم، امیدوارم مامان بابام از دستم ناراحت نشن، ولی روزی که ازدواج کردم خیلی برام قشنگ بود. میدونم الان فضا فضای نمیدونم زنهای قدرتمند ازدواج دست آورده بابا زن یعنی دست چی آورده، ازدواج؟ ولی یه قسمت خیلی قشنگی از زندگی ما. آره ولی من خیلی همسرم و خدا رو شکر دوست دارم تا الانی که داریم با هم صحبت میکنیم، و اون لحظه رو هیچ‌وقت فراموش نمی‌کنم. انقدر خوشحال بودم، انقدر خوشحال بودم که یادم نیشمو نمیتونستم ببندم. اونم همینجا. چقدر این خنده بهت میاد، لبخند قربونه خیلی شما. لبخند قشنگ. ببخشید الان یه صحبت چی گفتی دیگه؟ الان مخاطبین منم داره، شما چرا مامان بابات ناراحت شن؟ خب بخاطر این لحظه های قشنگی هم بوده که کنار پدر مادرم بوده که توی شماره یک قرار نگرفت. نه نه منظورم اینه که مثلا توی شماره یک هم قرار نگرفته، منظورم از این بابا. مثلا مامانم میگه ايه پس اون روزی که مثلا من نمیدونم فلان کار کردم نبوده شماره یک. از این بابت ولی خب صادق صداقت داری دیگه، خیلی صداقت خیلی دارم دیگه، قشنگ. خیلی ببین خیلی قشنگی. خندت بهت میاد چون تو پیجت اکثر مرسی. جدی. آره توی ویدیو هم میخندم، مثلا من باز دوباره یه جمله معروفی توی کلاسام دارم که خودم متوجهش نمیشم ولی شده جمله معروفم، مثل ناماسته از قلب من به قلب شما که یهو شد یه جمله معروف، لبخند فراموش نشه. من تو کلاسام خیلی لبخند میزنم تو ویدیوهام، ولی توی ویدیوهام نمیدونم، شاید همیشه احساس میکنم که میخوام به عنوان مدرس جدی باشم، ولی باز دوباره اون یه بعد دیگه یه که خیلی در مورد من نمیده. مثلا من خیلی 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 شوخم، خیلی شوخی میکنم، جالب. ولی نه خب من اینو آره اصلا نمیتونستم بگم از تو ویدیوهات، شاید به خاطر اینکه وقتی تو داری راجع به یوگا صحبت میکنی هم خیلی جدی، هم مثلا من خودم مثلا وقتی حرکت های تو رو همه تمرکزم رو حرکت هاست.
این مربی هم دیگه باید یه ابهتی باشه از من حساب ببره. ولی نه ولی خیلی آدابش میگیرم. من و تو پس این جمله مشترک، من هیچ وقت بهش دقت نکرده بودم. منم اول پادکستم میگم که لام تا کلام یه گفتگوی دوستانه است از قلب من به قلب شما. ای جدی؟ آره من یه جمله هدفش معروف باره. آره الان که یه دفعه گفتی یه دفعه اومد تو ذهنم، آره. واقعا قلبیه از مکالمه. قلب. درسته درسته، چه جالب، خیلی نمیدونم. ازت متشکرم بابت وقتت، قربون شما، مرسی، ممنونم، خیلی واقعا خوش میخوام گذشت. بگم کیف کردم واقعا. آخه متاسفم که این زمان اجازه نمیده، ولی من میخوام ازت خواهش کنم یه دور دوم دوباره مهمان ما بشی. امیدوارم ببینیم قسمت فیدبک ها. از نپال به بعد و تعریف تازه از اونجا شروع میشه، بعد من تایلند میرم، مالزی کار میکنم، میام حالا آمریکا دیدی، اصلا. حالا نه ولی واقعا امیدوارم که پراکنده صحبت نکرده باشم. از شما خیلی ممنونم، جالب. از بیننده ها، شنونده ها. امیدوارم که صحبت های من تونسته باشه، تلنگر کوچیک تجربه های من بتونه بربرده باشه. مرسی از شما، قربون مرسی، شما، ممنونم عزیزم، میبوسمت، مواظب خودت، میبوسم، روز خوبی داشته باشی، خدا خدا. قبول داری. خیلی گفتگوی جالبی بود، من چقدر چیز یاد گرفتم، چقدر مسیر زندگی آدم ها جذابه. نه بچه ها، دو تا چیز دوست دارم تو کامنت ها بنویسید که بیشتر بهش بپردازم، یعنی به کمکتون احتیاج دارم. یک، اگه سوال خاصی هست که فکر میکنین خوب از مهمونان بپرسم، چه شما یاد میگیرین، چه جوسیه دلتون میخواد بیشتر بدونین، بنویسید. و مهمون خاصی که تو ذهنتون دلتون میخواد من دعوتش کنم، بنویسید تو کامنت ها. مواظب خودتون باشید، مرسی که تا اینجا موندید، مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنین، اگر هم حواستون نبوده لایک نکردید حتما لایک کنید که توی این اپلیکیشن یوتیوب بیاین بالا. بوس به لپای خوشگلتون، تا زود، خدافظ. دوستای من، شما میتونید با عضویت در وبسایت saminyogaplus.com به تمام محتوای آموزشی این پلتفرم دسترسی داشته باشید. بعد از عضویت در وبسایت میتونید اپلیکیشن سمین یوگا رو دانلود کنید و در هر جا که هستید با سمین و تمام مربیای فارسی زبان این پلتفرم همراه باشید. سمین عزیز لطف کرده و با کد تخفیف سلماز عضویت یک ساله رو با تخفیف ویژه به مخاطبین پادکست لام تا کلام ارائه داده. حالشو ببرید.